آقا سلام، تعارف 100 سال به این سالها، چه عجب این طرفا. بعد از این ناهار خوشمزه به دیدن هادی خرسندی طنز پرداز ایرانی رفتم. کسی که توی برنامه‌های طنزش بارها تعارف رو دستمایه شوخی‌هاش کرده. بفهمه قربان. نه دیگه. شما بفرمایید بزرگتر. نه الان برنامه رو شروع نکن. نه به هر حال شما مهمونی. عجب بابا. اتفاقا یه شعر ایرج میرزا داره که من نمیدونم که چرا ایرانی‌ها دم در که میرسن موقع خارج شدن رم میکنن، بعد این میپره جلو اون میپره عقب. میگم جنبه‌های منفی تعارف چیاست؟ وقتی وارد خرافات میشه تعارف، یا وقتی وارد ریا میشه مثل تعارف شاه عبدالعظیمی، اینجاست که اون جلوه های منفی تعارف پیدا میشه. این راجب این تعارف شاه عبدالعظیمی بگید، چرا بهش میگن تعارف شاه عبدالعظیمی؟ قصه ای داره؟ گمان من اینه، تقریبا هم همینه که میرفتن زیارت به شاه عبدالعظیم از تهران و راه دور بود و شب باید بر میگشتن و اهالی شاه عبدالعظیم به هر آشنایی بودن به اینا میگفتن که حالا شب تشریف داشته باشید و میدونستن که اینها نمیتونن بمونن، باید به هر حال برگردن و اونها هم اگر میخواستن هر زائری که میاد آشنایی اینا هستش بخوان یه شب تشریف داشته باشین و جدی بگن دیگه باید کاروانسرای شاه عباسی درست کنن اونجا. ضرب المثل هایی مثل تعارف اومد نیومد داره، از تعارف کم کن و بر مبلغ افزای، نشان از ریشه دار بودن این رفتاره که گاه به معنای احترامه و گاهی میتونه بشه مایه دردسر و سوء تفاهم. شام میمونین شما یا بدون تعارف یا با تعارف؟ نه قربونتون برم، اینا همش دارید تعارف میکنید. یه شب دوره هم باشیم بابا، یه شب که 1000 شب نمیشه، بعد بگذرونین دیگه. حالا خیلی خوشحال شدم، قربان شما. تابلوهای خیلی قشنگی هم دارید. خواهش میکنم. خوشت میاد؟ آره خیلی قشنگه. ببرش. آره بابا جدا؟ نه قابل هنرمندش، قابل عالم کار هنرمند. نه اصلا من که دیگه نمیخوام برم، شما باید برید تعارف کنم. خداحافظ شما، خدا نگهدار. یه بار تعارف کار کرد برای ما، یه تابلو گیرمون اومد. آقای خرسندی تعارف کردی شما؟ اینم از تعارف. باهم چی شد جدا پس گرفتن تابلو رو؟ اگه نمیخواستین تابلو رو بدین دیگه چرا تعارف کردین؟ آقای خرسندی نشیدین که میگن تعارف اومد نیومد داره؟ همینشه که تعارف رو پیچیده میکنه ها.